با بهترین تمرینات برنامه خبری را مستقیما از دفتر مرکزی رادیو آزادی منظوری شما میکنیم. شالوگل خوجا هستم. سلام. در 15 دقیقه که داریم امروز 14 январ این موضوع تقدیم می‌گردند. تغییرات کادری امسال از بزرگترین ولایت توجیکستان آغاز شد. گل محمدزاده رفت، حکیمزاده آمد. حامیان حقوق عاملان بازداشت لاتوکو و جریمه مجرمان را به دادگاه میکشند. آنها به مجرمان توصیه میدهند که مناسبت دغلانه را در نسبت خود ثبت کنند. در صورت رخ دادن چنین حادثه ها حتما این رو به نوار گرفته هر چیز زودتر با یگان شخصی نزدیکترین یگان شخصی باورناک خود فرستیم. و طبیبان میگویند به مکان زیست بی‌سرپناهان تبدیل دادن آسایشگاه بیماران سیل در ناحیه واسه عمل نادرست است. اما شروع میکنم از یک خبر دیگر. دوستان ولایت مختار کوهستان بدخشان به تحقیق مناقشه میان کارمندان پلیس و یک گروه از ساکنان شهر خاروق شروع کرده است. در پی این حادثه که 13 январ رخ داد، یک ساکن خاروق از تیر پنیوماتیکی زخم دار شد. گفته می شود که او پسر افتخار خدایارов یک کارمند مستعفی پلیس است. به ادعای مقامات فرد مجروح شده علیه کارمندان پلیس از زور کار گرفته و در نسبتش از سلاح پنیوماتیکی استفاده شد. دفتر مطبوعات وزارت کارهای داخلی همچنین گفت آنهایی که نسبت کارمندان پلیس تهدید کردند چند نفر بودند و سنجش در نسبت اعمال آنها ادامه دارد. امروز امالی رحمان پرزیدنت توجیکستان در ساختار حکومتی تغییرات کادری به عمل آورد. بر اساس فرمان و قرارهای رئیس جمهور رهبری خطلان کلانترین ولایت کشور دیگر شد. همزمان بعضی از سفیران نیز در دولت‌های خارجی تغییر یافتند. میرزا نبی خالقزاد موضوع را ادامه می‌دهد. تغییرات کادری در سال نو 2019 از ولایت خطلان از یک از ولایت‌های کلانترین تاجیکستان شروع شد. امروز رئیس جمهوری تاجیکستان رئیس این ولایت دولتشاه گل محمدوف را از وظیفه‌اش برکنار کرد و از سال 2014 به این طرف در این وظیفه کار می‌کرد. به جای او رئیس کمیته زمین‌شناسی و گیاه‌دزدی قربان حکیموف منصوب شد. رئیس نوی ولایت خطلان زاده ناحیه باباجان غفورов ولایت سوق بوده ختم کننده دانشگاه اگراری تاجیکستان به نام شیرینشاه شاتمیروف میباشد. او در سالهای 2013-2018 معاون اول رئیس ولایت خطلان بود و 13 январи سال گذشته رئیس کمیته دولتی اداره زمین و گیاه‌دزدی تاجیکستان تعیین گردید. کرسی رئیس کمیته دولتی اداره زمین و گیاه‌دزدی پس از آقای حکیمزاده حالا به معاون رئیس ولایت سوخت عارف خواجه‌زاده رسید. با فرمانهای دیگری رئیس جمهوری تاجیکستان نظیرمد علیزاده به سبب به کار دیگر گذاشته از مقام سفیر تاجیکستان در قزاقستان آزاد به خیرالله عبادزاده جایگزین او شده است. شیرعلی جانان سفیر تاجیکستان در پاکستان نیز از مقامش آزاد شد. در فرمان رئیس جمهوری تاجیکستان سبب برکناری او گذاشتن به کار دیگر گفته شده است، اما گفته نشده است که او در کدام مقام به فعالیت خود ادامه خواهد داد. هر سال در آستانه جلسه سالانه حکومت تاجیکستان در مطبوعات از ضرورت تغییرات کادری جدی صحبت می شود. طور تحلیلگران میگن نحوه تغییرات کادری در تاجیکستان تقریبا تخته شاهماد را به یاد میبرد. همان اسب، همان فیل، همان روح که اینها از جای به جای دیگر حرکت داده میشن ولی از صحن تخت بیرون نمیشن یا اینکه مات نمیشوند. علاوه بر این برخی از کارشناسان میگویند که تغییرات کادری در تاجیکستان در آن زمانی که شروع می شود دلزنک را به میان میآورد و بسیار از منصبداران که فکر میکنند که وظیفه برکنار میشن و یا آنهایی که در نظر دارند که در کدام وظیفه منصوب میشوند، یعنی دل آنها بیشتر میتپیده است. میرزا نبی خالقزاد گزارش میداد و بینندگان عزیز این خبر در حال تحول است. جزئیات بیشتر را در مورد تغییرات کادری در سامانه ما بخونید. من رو میرم به موضوع دیگر. حامیان حقوق مهاجران در روسیه نیت دارند از بازداشت و به گفته آنها جریمه غیرقانونی 2 شهروند توجیکستان به دادگاه شکایت کنند. برادران فراجان و اسدالله سولیوف روز گذشته جانب کارمندان این مقامات حفظ حقوق شهر مسکو به شعبه پلیس انتقال یافتند. ماجرا بین آنها زمانی به وقوع آمد که ماشین برادران را هنگام حرکت در شهرهای حلقوی اطراف مسکو 2 کارمند میلیسا منع کردند. اسدالله سولیوف همزمان شهروندی روسیه را دارد و هنگام گفتگو با میلیساها با آن اشاره کرد که مهلت شهادتنامه یکی از آنها سال 2016 تمام شده است. А у вас же просрочен до 16 года. До 16 года у вас. До 16 года у вас просрочены. У вас просрочены, я вам еще раз говорю. Документы у меня все в порядке. У вас просрочены. با همین برادران به قول در بلا موندند.
милисо рада ман кадан мошин мона рада қабдан додарма регистрация пурсидан ма худум гражданин Россия додарма документоша пурсидан регистрация дора ҳама чиз 100% лату куб кадан шаки аяри хазуе дар дуруни шаҳри Москва дар марказ ту чикор мекунӣ регистрация подмосковӣ ки боша ай Москва берун барои ҳамин лату куб кадан моро бурдан отдел Любережный, Дри Москва. Бурдан додарм да уже хушиш рафт. Скори файрот кадем, скорим одамой хучон. Омадан мега ки и хели цирк бозир ҳама метавонам мега. Ҳеч нависона рафтан. Бурдем больница Москва да побои задагиошона снимат кадем. Результатша мода нишон надодам, нагуфтан. 500 сumi марам штраф кадам, додармам штраф кадам. Аввал гуфтан части 19(3) то что мо милисода итоат накадем. Бо друга гапатов додан ки мо чиз накадем. Милисора ақорат кадем. Бо хели мора тухмат кадем. дар маҷмӯъ бародарон Асатулло ва Фарҳоҷон 5 соат дар шӯъбаи милиса нигаҳдорӣ шуданд. Ба қазияи боздошт ва латукуби бародарон дафтан ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия Каримҷон Ёров ва Валентина Чупик дахолат мекунанд. Зеро қабл аз боздошт Асатулло Солиев ҷараёни баҳсаш бо кормандони пулисро сабт кардаву ба ҳомиёни ҳуқуқ фиристода буд. Дар пай милисаҳо бародаронро ба додани даштном айбдор намуда ҷарима бастанд. Муҳоҷирони тоҷик ба айбнома ризоят дода 500 рубли супориданд ва раҳо шуданд. тавре баъдан маълум гашт ин машваратро ба онҳо ҳомиёни ҳуқуқ доданд. акнун ҳомиёни ҳуқуқ мехоҳанд ин қазияро то ба додгоҳ баранд. барои он ки ин протоколи навиштаи онҳоро ки мо розӣ нестем бо ин мо дар ягон ҷо даштном надодаем ин як ва дуюм аз рӯи кормандони худи пулис ки ба шаҳрванди тоҷикистон зӯроварӣ намуданд ва ӯро захмдор намуданд аз рӯи онҳо ариза менависем ва бо тариқи додгоҳ мехоҳем ки онҳоро ба додгоҳ кашем ва бигузор онҳо барои ин рафторҳои ношоями худ дар назди қонун ҷавоб диҳанд. ҳомиёни ҳуқуқ аз ҷумла Каримҷон Ёров ба муҳоҷирон машварат медиҳад ки ба ҳангоми пеш омадани чунин ҳолатҳо ҳатман наворбардорӣ намоянд ва ба ҳомиёни ҳуқуқ бифиристанд. зеро дар сурати вуҷуд доштани далели шайъӣ дар мисоли бародарон Солиевҳо исбот намудани ҷой доштани ҳуқуқвайронкунӣ нисбати муҳоҷирон ба маротиб осонтар аст. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. осоишгоҳи як замон бачагона ки барои пешгирӣ аз доман задани бемории сил дар ноҳияи Восе фавқулода муҳим буд, ба ҷои тарсноке табдил ёфтааст. утоқҳои бинои он макони зисти сокинони бехона ва ҳезумхона шудааст. инам дар ҳолест ки бошандагони минтақа мегӯянд баъди ба харобазор мубаддал шудани ин макони обод гирифторони сил дар миёни кӯдакон афзоиш ёфт. гузоришро Рустами Ҷонӣ тақдим мекунад. تا سال 1997 اینجا هر سال تا 200 کودک گرفتار سیل تبابت می شد. تبابت میکردیم، با 4 وقت خوراک میدادیم، حمام بود، همه شرایط بود. اینجا مکتب بود، درساشون میخوندم، با بگویمو تیاری میدیم، درسای هر روزشون تیار میکردن. حالا در این ویرانه ها شناختن آسایشگاهی یک زمان مشهوری منطقه کولاب دشوار است. دو تا پیچ مخصوصی با امیش کار میکرد. یک تاشای طرف، یک تاشای طرف. شبانه روزی بگیم با گرمی تعمیم دادن گلکو. بنگاه های تیبی یا ویران و نیم ویرانه شدن یا به اقامتگاه مردم تبدیل یافتند. اینها شخصانی هستند که خانه ندارند. با یک وقت معین همه رو آورده 1 سال میسن، نیم سال میسن تا جای افتن شده. همینجا جا میگیرن بعد میرن خانه کردن بعد میرن اینجا. خونم در نداشتم. صاحب 4 فرزندم. مردینه ندارم. همینجا آوردنم خیلی بستم افتم بعد زمین گیریم خونه کنیم بریم. سال 1980 در دهه نانجمس به سبب زیاد بودن شمار گرفتاران سیل در ناحیه واسه مرکز پیشگیری و طبابت کودکان بیمار تأسیس یافت. اویلایی که پدر و مادرشون مثال کسات با کسات سیل گرفتار بودن، فرزندای امور آورده ما در جا چی میکنیم؟ نگاه بین میکنیم، تربیت میکنیم، خمر پرفکت که میگفتم امور میگذروندیم. ناحیه واسه را هنوز هم نکته داغ میدانند. ساکنان میخواهند دوباره این آسایشگاه که در توازن دولت است فعال شود. در این مرکز طبابتی تا ولنگار شدنش 50 متخصص کار میکرد.
به زم این خواننده های مکتب های گرد و اطراف هر سال از تشخیص می گذاشتند از سیل تبابت می گرفتند. با قول ساکنان بودن این آسایشگاه تا اندازه خطر سیل را در آن روزها برطرف کرد. کودکانشان محافظت شدند. آنها می ترسند که نبودن آن باز باعث خروجی سیل می گردد. میکروب توبرکولوز به نهایت مستحکم است که در حالت تا 45 گرادوس این نمیمیرد. اما خواب میشد. ممکنه یا شوند. گرفتار هم کسایی شده این کودکان رو ببینید. این کودکان نوزاد همینجا بازی میکنند تابستان و زمستان. مقامات به رادیوی آزادی گفتند نقشه دارند آسایشگاه نانجمس را بازسازی کنند. نگفتند این نقشه کی عملی می شود. احمقی جوانان حدود ندارد و یا سفر با مترو بدون شیم. 10 نفر از جوانان پراگ شام دیروز در مرکز شهر شیمای خود را بدر کردند. هرچند این جوانان چنین عمل خود را یک نوع دلخوشی مینامند، اما واضح است که آنها مقابل مجرا حرکت کرده پیام سیاسی و اجتماعی دارند. عبدالله اشورов بواسطه شاهد این فلش ماب در پایتخت جمهوری چخ بود. حالا ما در مرکز شهر پراگ پایتخت جمهوری چخ قرار داریم که میدان واعلاف نام دارد و در اینجا یک گروهی که خود را احمق مینامند حاضر هستند که شیم‌های خود را بدر کرده و بعداً توسط مترو شهر پراگ حرکت کنند و باشندگان مترو، آنهایی که توسط مترو حرکت میکنند، آنها را به حیرت آورند. این گروه شام روز 13 ینور با پیروی از ساکنان شهرهای نیویورک، لندن، برلین و پاریس اقدامی سفر با مترو بدون شیم را تشکیل کردند. هدف این کار ما تنها خندانیدن و خرسند کردن آدمان است. مقامات ما را نه دستگیری میکنند و نه منع میکنند. تنها آدمان علاهیده آن چیزی را که دلشان میخواهد میکنند. نخستین فلش ماب سفری بشیم در مترو سال 2002 از شهر نیویورک امریکا آغاز شد. هر سال در نیمه اولی ماه ینور در شهرهای بزرگ جهان دایر می شود. بار چهارم است که در پراگ برگزار می شود. در فلش ماب امسال حدود 50 نفر جمع آمدند. سیر این گروه در 3 خط متروی پراگ تقریبا نیم ساعت ادامه کرد. برخی از شرکتداران این اقدام میگویند بدر کردن شیم یک نوع نمایش آزادی انفرادی و یا آزادی در انتخاب لباس است. بعضی دیگر به ما گفتند که تنها به خاطر وقت خوشی به این اقدام پیوستند. من تنها به خاطر دلخوشی در اینجا شرکت دارم، سبب دیگری نیست. معنای این اقدام خیلی عادی است، چون معنا ندارد. این تنها برای دلخوشی است و زیبایی‌اش هم در همین است. هوای شهر پراگ این شام خیلی سرد بود و باران هم میبارید. با وجود تا 0 پایین بودن حرارت به نظر می رسید این جوانان را چیزی ناراحت نمی کرد و خجالت هم نمی کشیدند. در آغاز وقت شیمت را بدر میکنی اندکی سرد است، اما بعد از چند لحظه بدن عادت میکند و همش خوب می شود. واکنش ساکنان پراگ با این گروهی ببریوک و ازار گوناگون بود. برخی را این رفتار جوانان حیران میکرد، برخی دیگر به تفاوت بودند. این یک دیوانگی است. بار اول میبینم، اما میدونم که یک نوع عنعنه‌ای که به شلوار به مترو ورود میشوند، اما من نمیخواهم در اون شرکت کنم. فلش مابی به مترو بدون شیم امسال در 65 شهر دنیا برگزار شد. در بعضی کشورها به این اقدام حکومت‌ها واکنشی تند نشان دادند. شرکتداران این فلش ماب سال 2016 در شهر مسکو از سوی پلیس بازداشت و برخی هم از سوی راهگذران مورد لطوکوب قرار گرفتند. و شهرداری دوشنبه اعلان کرد که از روز 16 ینور حرکت مسافربرهای خرده که در یک خط سیر 3 آدم مسافر میکشانند منع می شود. شهرداری روز 11 ینور با نشر یک اعلان در وبسایت رسمی خود نوشته است که از 16 ینور سال 2019 حرکت میکرواتوبوس خط سیر رقم 33 منع کرده می شوند. این مطلب آخری برنامه امروز بود. گزارش‌های از این بیشتر رو امکان دارید به طور بی‌محدود در آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب تماشا کنید. همزمان وبسایت رادیو آزادی www.azadi.org در خدمت شما عزیزان است. صفحه های ما در شبکه‌های اجتماعی نیست. فردا نخست نویدی بامدادی تقدیمتون می‌گردد. تا اون وقت خدا نگهدار هر یک شما.